خداوند 4 قطره رو دوست داره. 4 قطره. خوب گوش بدن اینو بگیرن. درباره نماز صحبت شده که خسته شدیم. درباره روزه صحبت شده، 1 ماه رمضان داریم. درباره حج و عمره هم صحبت میشه، ماه ذی‌حجه و ذی‌قعده داریم. یک چیز در زندگی مسلمانا فراموش شده و همون چیزی که فراموش شده اونها رو ذلیل کرده، دشمن و وادار کرده که در اونها طمع بکنه. و اون هم ترک جهاده. ذروت و سنام الاسلام، بلندترین قله اسلام در حدیث وارد شده که جهاده. زمانی که مسلمان‌ها جهاد از فرهنگشون در آوردن، زمانی که مسلمان‌ها دل به دنیا بستن و بزدل و جبان ترسو شدن و خونشون از دین خدا و امت محمد صلی الله علیه وسلم با ارزشتر شد و بخیلی به خونشون کردن و مالشون و اولادشان و جوانانشان، امروز مشتی انجاس، مشتی قرده و خنازیر، کسانی که مسخ شده هستند و وطنی نداشتن و آواره دنیا بودند، امروز اینطوری امت اسلام و ذلیل و خوار کرده. 3 میلیون 1 میلیارد و ذلیل و خوار کرده. چون ما جهاد و کنار گذاشتیم، اصلا از فرهنگ جهاد صحبتی نمیشه. یکی از بزرگان و سلاطین فرانسه میگه که گاه وقتی میخوابیدم در اتاق دربسته، شیشه های ضد گلوله با اون همه حراس و نگهبان، یک دفعه احساس میکردم در خواب که تخت خوابم زیر کمرم می‌لرزه. بلند میشدم، پریشان میشدم. یک دفعه فکر میکردم که آزاد مردی قلم دست گرفته در دل شب داره برای بیداری مردم می‌نویسه. اینطوری دارن میترسن. تا زمانی که دوباره جهاد و حب جهاد زنده نشه و علمای بزرگ اسلام درباره جهاد صحبت نکنن و حکام و علما فرمان جهاد ندند، اینها همونجور طمعکار هستند و با کنفرانس و اجلاس و پرچم سوزندن و آدمک سوزندن و شعار دادن و مرد بر فلان و مرد بر فلان، نه. سلطان عبدالحمید خلیفه عثمانی، یهود و انگلیس تعدادی از سران یهود رو فرستادن به محضر اون شخصیت مجاهد بزرگ سلطان عبدالحمید ثانی، خلیفه دولت عثمانی، که ما تمامی دیون دولت عثمانی رو پرداخت میکنیم، این قدر درهم و دینارم به عنوان هدیه به خودت میدیم، مقداری از اراضی قدس و فلسطین و اورشلیم رو برای ما بفروش. تمامی دیون دولت اسلامی رو پرداخت میکنیم عثمانی و این مقدارم برای خودت 100 دینار، 100,000 دینار هدیه برای خودت، مقداری از اراضی فلسطین برای ما بفروش. میدونی در جوابشون چی گفت؟ نه مثل اجلاس عرب. نهایت ترحمشون در این اجلاس چند روزه، یه نفر از این حکام عرب بلند شد گفت که یه صندوق تشکیل بدیم برای فقرا و مساکین و معلولین فلسطینی، اولین رسیدش باشه 1 میلیارد دلار. یه فلسطینی هم بلند شد از اونجا گفت دستتون در نکنه، ما نه 1 میلیارد دلار میخوایم، نه برنج و شکر و روغن میخوایم، فقط کافیه که شما سفارت‌ها و کنسول‌های اسرائیل رو در کشورتون در هم بکوبید، همین برای ما کافی است. برادر فلسطینی چه میطلبه؟ سلطان عبدالحمید رحمه الله گفت ما فلسطین رو با خون از دست دادیم، با خونم پس میگیریم. بهای قدس شریف خونه. به بچه ها ما نگیم مال نمیخواد. تظاهرات اخیر
برادرها و خواهرای یمانی در یمن 1,500,000 نفر زن و مرد یمانی در خیابان ریختن با نقاب خواهراشون و همه اسلحه به دست. ما برای جهاد آمادیم. در جنوب آفریقا تا 10 روز پیش یا 7 روز پیش 7,000 نفر برای آمدن به فلسطین ثبت نام کرده بودند. در زاهدان عزیزمون، در کشور عزیزمون، در تمام نقاط دنیا اسرائیل گفت 24 ساعت فلسطینی ها دست از این کار بکشن وگرنه تمامه. همون چیزی که کرملین به چچن ها گفت در رمضان گذشته، گفت تا فلان تاریخ اگر که تسلیم نشن به اندازه تخم چچنی من نیرو میفرستم. هنوز چچنی ها دارن میجنگن.